من خیلی در حقت بی‌انصافی کردم، خیلی بهت ظلم کردم، با فریب باهات ازدواج کردم. شایدم به همین دلیل خدا تو رو از من گرفت. کاش مثل انسان ها باید رفتار میکردم، برای احساسات و عواطف ارزش قائل می بودم. من همش تو رو کتک میزدم و تو همیشه خیلی زود منو میبخشیدی. هر بار اشتباهاتم رو فراموش کردی.